فاطمه امیری سال 2021 مکتب میانه را ختم می کرد که طالبان حکومت را گرفتند و با او و همسالانش اجازه ندادند به مکتب بروند. فاطمه چند ماه بعد همراه پدر و مادر و 7 خواهر و برادرش به پاکستان گریخت. در محله برکه در کنار اسلام آباد زندگی می کنند. فاطمه می گوید منی تحصیل در افغانستان بس نبود که اینجا در پاکستان هم آنها را به مکتب راه نمی دهند. که در پاکستانیم بی سرنوشتی، مثلا سرنوشتی ما معلوم نیستم. من خودم میخواستم که دکتر شوم، آرزوی پدر مادر من بود، آرزوی خودم، ولی همینجا کلگیش فراموش کردیم. به جای رفتن به مکتب، فاطمه دو زندگی می کند تا به عائله در پرداخت حق اجاره و خرید نان و آب کمک رساند. بعد بازگشت طالبان به قدرت در افغانستان به گفته سازمان ملل 700,000 افغان وطن خویش را ناچار ترک کردند. زنان افغان هم با امر طالبان تندرو از حق تحصیل در مکتب‌های میانه و عالی محروم شدند. پدر فاطمه امیری میگوید نداشتن سند پناهندگی تحصیل بچه‌هایش در مکتب‌های پاکستان را ناممکن کرده است. پلیس ها نگیره دیگه اینمی نوستیار در مدت 2 سال که هست فقط اینمی توکن به ما داده دیگه خلاص، دیگه هیچ کدام کاری در ما نکرده. دیگه ما هیچ کاری نمیتونیم، بیرون رفتن نمیتونیم، گشتن نمیتونیم، دیگه حتی یک خانه برای خود گرفتن نمیتونیم، خانه به ما نمیته. اینمی جو بسیار یک جای دوردستی هستیم که از همه چی دور هستیم، نه بازار، نه شفاخانه، نه هیچ نه دیگه. این خانه هم برق نداره. نگرانیش بی اساس نیست. دولت پاکستان از ماه نوامبر سال 2023 صدها هزار پناهجوی بی سند را به افغانستان بازپس فرستاد. مادر فاطمه میگوید او نه تنها از احتمال اخراج بلکه از آینده کودکانش هم نگران است. نه یالی جای سید داره، نه درس و خوراک سید داره، نه درس داره، نه خوراک سید، نه درس، که یعنی مشکلات داره که من دنیزیا خیلی نگرانم که آینده زیاد چه رقم شود. یعنی تاریخ داریم بدبخت، یعنی سردرگم مانده دیگه. فاطمه میگوید بیشتر از آینده خواهر و برادرانش تشویش دارد که 2 سال باز درس نخواندند. خواهرام بیادرم کلگیش خورده هستن، نمیال باید درس بخونن، ولی در یک جایی هستیم که خیلی دور هستیم، چون دو طرف خانه گرفتن نمیتونیم، اسناد نداریم، از خود بخیم سرنوشت ما سیاست فعلا هیچ نمیفهمیم که چی خواهد شد. از خودم که زیادتر نگران بیادرم هستم که اونا چی خواهد شدن، خورد هستن و خواهرام کلگیش. تنها امیدی فاطمه امیری رفتن به یگان کشور دیگر است که آنجا کودکان امکان تحصیل را داشته باشند.